فرهان، دکتر چی بهتون گفت؟ حال خاله چطوره؟ چرا داری میپرسی؟ مگه برات مهمه؟ من چیکار کردم؟ من بهت نگفته بودم وقتی اومد بهش هیچ نگو، پس چرا همه چیزو گفتی؟ یه روز بالاخره میفهمید دیگه. اما من توی یه زمان مناسب بهشون گفتم. به خاطر این کار احمقانه تو اون یه حمله قلبی و پشت سر گذرونده. چرا از من عصبانی میشین؟ به خاطر کارای تارا خاله به این وضع رسیده. با این کار چه منفعتی به دست آوردی ها؟ چه سودی به دست میارین که الکی با هم بحث میکنی؟ آره راست میگی، من کلا فراموش کرده بودم که بحث کردن با تو کاملا بیفایده است. دارم میرم با دکتر حرف بزنم. اما اسم تو دیگه روی من هست بهادر، ولی همین کسی جرأت نداره نزدیکم بشه. ولی اون روز که اسمم نتونست بهت کمک کنه، چون تا اون روز من تو رو قبول نکردم. وای خیلی دلم چایی میخواست. سلامت باشی، خدا ازت راضی باشه. دعا کنید بردشم. منظور چیه؟ یعنی اینکه این بازی رو باید من ببرم. وای من که با فکر کردم به این خیلی نگران میشم. اگه خدایی نکرده آبجی چیزیش میشد، هنوز قلبم داره تون تون میزنه. مامان یه حمله خفیف پشت سر گذاشته، نمرده که. این همش به خاطر اون دختر تاراست. آبجی من کارش به بیمارستان کشیده شد. در ضمن بگو کاظم چی شد؟ الان کجاست؟ حالش چطوره؟ رفته تفریح، تا 2 هفته دیگه برمیگرده. تا اون وقت هم آبا از آسیاب میفته. اما تو که گفتی اون خونه رو ول کرده رفته؟ پس چی میخواستیم بگم؟ جلوی خاله باید نشون میدادم که اون خجالت زده است، نمیتونه با کسی روبرو بشه. منظور چیه دختر؟ همون چیزی که الان فکر میکنید. بفرما، از اول به من میگفتی. الکی با گریه کردن خودمو هلاک کردم. مامان کی میگفتم؟ فرصتش پیش نیومد. خب باشه ولش کن، گوش کن. الان هر کاری میکنی باید خیلی عجله کنی. در ضمن کار احمقانه‌ای انجام ندی ها. از عقلت کمک بگیر. شما نگران نباشید. پس این چاییم که تموم شد میریم به آبجی سر میزنیم. خداوند توی این دنیا بعد تو تنها پناهگاهم مادر جونه. خدایا لطفاً چیزیش نشه، اون دوباره صحیح و سالم برگرده خونه. تو که میدونی من بی تقصیرم. خدایا به جز تو دیگه هیچکی نمیدونه. لطفاً به من رحم کن. من نمیدونم این امتحانه یا مجازاته. لطفاً خدای عزیز من کمکم کن. لطفاً خدایا، لطفاً. حال مادر چطوره داداش فرهان؟ سلام علیکم، من سعد هستم. ببخشید اشتباه گرفتین. لطفاً تماسو قطع نکنید. من سعدم، همکار مرحوم آرمان. دیروز توی شرکت هم دیگر رو دیدیم. بله بفرمایید. حساب کتاب آقای آرمان تمومه و میتونید حقوقشو بگیرید و من راستش میخواستم بهتون اطلاع بدم. باشه. پس لطفاً الان شماره حسابتون رو به من بدید تا من اون مقدار رو براتون واریز کنم. من شماره حساب ندارم. آها، که اینطور. پس در این صورت خودتون باید تشریف بیارید شرکت و چک نقدیشو بگیرید. من نمیتونم بیام. الو. ساعتی دارم بهت زنگ میزنم تارا. چرا تلفنت مشغول بود؟ نه زنده داشت، فقط یه تماس 2 دقیقه‌ای بود. انقدر طولانی با کی داشتی حرف میزدی؟ با هیچ کی راستش. از محل کار آرمان تماس گرفته بودن واسه گفتن اینکه چک آرمان آماده است. چی؟ همین روز دوم از محل کارش تماس گرفتن؟ نه زنده داشت، اینطور نیست. باشه لطفاً، حالا نیازی نیست توضیح بدی. میدونی که خاله به خاطر تو الان تو این وضعیت افتاده. زنده داشت. به هر حال واسه این بهت زنگ زده بودم که بهت بگم حال خاله بهتره. ما تا شب برمیگردیم. تو یکم محتاط باش. باشه. چقدر
بهش گفتم که توی محل کار آرمان شماره خودتو نده. حالا ببینید بهش زنگ میزنن. فردا اگه یکی سرشو پایین بندازه و بیاد ما زودتر به کی بیایم توضیح بدیم؟ ولش کن دختر، تو چرا داری اینقدر خودخوری میکنی؟ فقط برای سلامتی آبجیم دعا کن که هر چی زودتر خوب بشه. همه چی رو واضح از دکتر پرسیدید؟ که الان حال خاله چطوره؟ نکنه با عجله مرخصش میکنن؟ نه، من همه چیزو کامل ازش پرسیدم. تو وسایل مامانو جمع کردی؟ آره، وسایلاش خیلی وقت آماده است. آها، در ضمن به تارا زنگ زدی و خبر دادی؟ شما دیگه خیلی نگران اون نیستی؟ تو خیلی باهاش مخالف نشدی؟ با اون کاری که اون انجام داد کسی احمق باشه که باهاش همدردی کنه. سرین، اصلا حس نمی کنم دارم با یه دختر تحصیل کرده حرف میزنم. بیخیال، من که فکر میکنم شما دارین خیلی زیاد باهاش همدردی میکنی. این حرفاتو ببین، حداقل توی این شرایط یه ذره مثبت اندیش باش. این منفی نگری چه تأثیری روی بچه‌مون داره؟ مرسی. پس یادتون هست که منم باردارم. یه ذره به فکر بچه‌تونم باشید. تو اصلا درست بشو نیستی. مامانو حاضر کن، میرم ماشینو بیارم. شما چرا حرفامو نادیده میگیری؟ دیر شده. میرم ماشینو بیارم.